وبسایت جرس متن کامل کیفرخواست متهمان کهریزك با امضای معاون دادستان نظامی تهران عباس پارساپور را در 27 صفحه منتشر کرد. بازداشتگاه کهریزك از بازداشتگاه‌های زیر نظر نیروی انتظامی بود که تعدادی از معترضان به نتایج اعلام شده انتخابات ریاست جمهوری 22 خرداد 88 پس از بازداشت به این بازداشتگاه منتقل شدند و دست کم 3 نفر از آنها به نام‌های محمد کامرانی، امیر جوادی فر و محسن روح الامینی در اثر شکنجه در این بازداشتگاه جان خود را از دست دادند. در هنگام پذیرش در بازداشتگاه کهریزك تمام متهمان باید در انظار سایرین اوریان شده و بعضن به صورت طولانی به همان صورت نگاه داشته می شدند. لباسهای زیر آنان عکس و دور ریخته می شد و لباسهای رویشان را به صورت وارونه به تن آنان می پوشندند. اوباش و عرازل مستقر در بازداشتگاه نیز به صورت نیمه اوریان و اوریان در میان بازداشت شدگان حوادث پس از انتخابات تردد می کردند و به آزار آنان می پرداختند. با وجود فصل تابستان و گرمای طاقت فرسا، بازداشت شدگان حوادث پس از انتخابات را به 4 دسته تقسیم کرده و در قفس‌های مخصوص نگهداری اوباش و عرازل می‌انداختند. طبق اسناد موجود، فضای کافی حتی برای نشستن وجود نداشت و بیشتر این بازداشت شدگان به طور ایستاده شب را به روز می‌رساندند. فلزا باید شما هم به این عزیزان بگید که عزیزم، پسرم، دخترم، لجاجت نکن. و الا میری اونجا بعد یا میبرن سونا جکوزی و اینها یا این که نمیدونم اینها اون کارهایی که خدا نکنه اون کارهایی که آقای کروبی گفتن که نشده اینها ولی که یه اتفاقاتی میفته که البته با اعتقادات نمیشه بازی کرد دیدید خیلیشان دارن مقاومت میکنن ولی اونایی که بریدن واقعا بریدن بعد میبرن اونجا و اینها بعد 20 روزه رب و رو به تو اعتراف میکنه برای تمام افراد تنها 2 دستشویی موجود بود که یکی از آنها خراب و دیگری فاقد درب بود و بازداشتی ها به صورت پابرهنه در تمام محیط از جمله دستشویی تردد می کردند. تمامی بازداشتی ها دچار بیماری های عفونی چشم شدند. ضرب و شتم مدام با باتوم، مشت و لگد، لوله و برخورد های فیزیکی خشن در گرمای شدید تابستان سبب آن شده بود که بسیاری از بازداشتی های حوادث اخیر دچار ضعف، قش و از هوش رفتگی شوند. سربلند کردن یک نفر از عرازل و اوباش باشد من اطمینان بهتون میدم که گردنش را حتما خود خواهم کرد گردنش را میشه گفتم که این چه بازیه با ما در میارید میخواید بکشید خب بکشید چرا اینجوری میکنید من برد به یه جایی دستمو زد به دیوار و پاهامو بست و اون کار با من کرد
هر گونه تشنجی به ضرر مردمه و به ضرر آرا اونهاست. اگر کسانی خواستن چنین تشنجی رو ایجاد کنن نگذارن.